سلام، من وسابسکرایب از چنل رسانده روت هستم. تو هر قسمت از ویدیوها من سفری دارم به یک کشور جدید. مهم نیست آسیا باشه، اروپا یا هر قاره دیگه. مهم نیست تابستون باشه و زمستون یا هر فصل دیگه. مهم نیست طبیعت باشه و شهر یا هر جای دیگه. هدفم اینه فقط سفر کنم. با پیاده، با ماشین، با هواپیما، حتی با قطار و دوچرخه. مهم نیست کجا میخوابم، تو چادر یا هتل و حتی اتاق با چند نفر غریبه. سفر به من انگیزه میده. آدمای جدید میبینم و فرهنگ جدید میشناسم و غذای محلی اونجا رو تست میکنم. تو دنیا 195 کشور داریم با 6500 زبان مختلف و من هنوز راه زیادی دارم. لطفاً برای حمایت چنل من سابسکرایب و لایک کنید. آماده اید؟ پس برید. رشته جان، از اینکه اومدی به این فضای ناب آقا بیا الان پشتش به من پشت سرش حرف بزنه. این زبانشون ضعیفه، کمکش کنیم. بعد سلام، این روز اولیه که با من همراه هستید. ما الان در کوههای آلپ هستیم، ولی متاسفانه مسیر ما عوض شد. ما قرار بود بریم سمت کوههای آلپ، سمت میکنه جنوب آلمان، ولی به خاطر اینکه کمپینگ‌ها پر بودش ما مجبور شدیم که مسیر رو عوض کنیم، بیایم سمت اتریش. حدود 30 دقیقه با ماشین فقط فاصله داشتش. کمپینگی هستش که ما الان هستیم توش. چادر زدیم. اینجا ما هستیم. شما می‌بینید کمپینگ‌ها نرمال رنج قیمت تو کمپینگ‌ها هستش بین نفری 10 یورو، هر چادر 10 یورو. ماشین خودش اضافه پول میگیره، تکس مالیاتیه که پول شما باید پولشو بدید، و یا قیمت‌هایی مثل برقیه که استفاده میکنید. و بعضی کمپین‌ها حتی ازتون بابت دستشویی و توالت و حموم رفتن هم پول میگیرن. ماشین لباسشویی اینجور چیزا همه هزینه‌های جداگونه داره. کمپینگ که ما هستیم جای خیلی خوبیه، بین کوههای آلپ. دقیقاً جایی که ما قبلا می‌خواستیم بریم فقط یه سمت اون کوه آلپ بود، پشت سرمون دیگه شهر بودش، ولی اینجا اینجوریه. حالا برنامه‌ای که ما الان داریم صبحونه رو بخوریم و دیگه یه کوهنوردی کنیم تو بارون. اینجا شهر میکنه، یکی از نزدیکترین شهرهایی که میشه به رشته کوههای آلپ دسترسی پیدا کرد. شهر میکنه تو جنوبی‌ترین نقطه آلمانه. باواریان آلپ تو استان مونیخ واقع شده. باواریا یا همون باواریان آلپ در سال 1871 به آلمان پیوست.
همیشه باید حواستون باشه اگه مسیرتون رو گم کردید یا اگه نقشه همراهتون نبودش و گوگل مپ نتونست کمکتون بکنه یا اگر حتی تابلوی نبود، از چه چیزایی باید استفاده کنید؟ چون همه این چیزا علامت گذاری شده. من نمیتونم دوربینمو برگردونم، ولی این علامتای رنگاییه که رو سنگ‌ها رو درخت‌ها هستش. اینا بهتون نشون میده که شما باید چه مسیری دنبال کنید حالا یا چه مسیری رو برگردید. خب البته اشتباهی کوچیکی هم داشتیم، مثل همین اضافه بارایی که با خودمون آورده بودیم. البته همین چیز همون جورم که میخوایم پیش نمیره. اینم از امشب ما. سلام، امروز روز دومیه که ما اینجا هستیم، ولی ما مسیر رو یه ذره عوض کردیم. ما اومدیم سمت همون جنوب آلمان. توی یه جایی بودن، یه کوهی هست که بودن 2 ساعت پیاده روی کردیم و یه جای ویدیو خیلی خوبی رسیدیم.
اینم آخرین قسمت از سفر ما. امیدوارم خوشتون اومده باشه. تا سفر بعدی. کوه داشتیم، ولی الان بین کوه ها هستیم. 3 طرف ما رو کوه محاصره، یعنی احاطه کردن، محاصره. خیلی این مسیر سربالایی نه الان ویو از اون برم بهتون نشون میدم، ولی چیزی که خیلی مهمه اینجا خیلی سراشیبی بالایی داشت. راست